آخ چی یک برنامه ای دارم من الان، یعنی برات اصلا صحبتشو نکنم اصلا هیچ. آه کشتی امروز ما رو ول کن دیگه. الان فوتبال و چلسی و آسه میلان رو در قرار چوبه رقابت های مقدماتی جام باشگاه اروپا. اردن امشب واقعا رومانتیک ترین شب زندگی من بود، بخاطر اینکه ما اول رفتیم سینما بعد شام در فضای باز برنامه ریزی حرف نداشت. حرف فوتبال اینا رو نزنید، من دارم از خواب میمیرم الانم میرم میخوابم. عزیز خان یه چی میگین ناسلامتی مهمون تو خونتون واسده میرم میخوابم یعنی چی؟ آخه اگر این یه ذره بعد رسم مهمان نوازی و مهمانداری بلد باشه که نیست. آقای بامشاد خان بنده از شما معذرت میخوام. خواهش میکنم تکرار نشید. آقا هر کی فوتبال میخواد بره ببینه خونه خودش، بره ببینه چه بدبختی افتادی ما. اردل قدم همتون رو چشم اردل باشه. اینه ببین الان میری خونه تخمه آجیل فندق اینا رو بیاری که به هم فوتبال اصلا صفا. آره اردل پس فوتبال چی؟ چی؟ فوتبال؟ یاور استاد. آها! بفرمایید. بدبختی شو. بفرمایید خواهش می‌کنم. به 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 جناب آقای پشندی و عالی جناب تاپا. آره دیگه سینما و فیلم کمدی و شام بیرین و کافه گلاسکه و بد نگذارم. مالیات کمر من شکسته، شما گذاشتن رفتن سینما بر من. دادی جان ما اول رفتیم اداره مالیات کارا رو انجام دادیم بعد رفتیم سینما. دروغ میگه، ما رفتیم اداره مالیات شلوغ بود رفتیم سینما. نه بابا ما رفتیم اداره مالیات اول. دادی من میگم یه مقدار دعواشون نکنید به خاطر اینکه همتونه یه نموره عضوشون موجه، چون در خدمت خانواده بودن. دادی بله دادی جان ببینین اینقدر کار نکشین از این شوهرای ما، به خاطر اینکه یه روز این بیچاره ها با ما اومدن بیرون. نه بله من واقعا یکی از معضلات زندگی منیجه اینه که سعی بکنم که کارم رو با زندگی و همسرم تداخل پیدا نکنش. بله من واقعا یکی از معضلات زندگیم همینه. هرچی من میگم تو هم همینه، یه جمله از خودت در جمله خودم بود. مغزت رو یه ذره به کار بنداز جمله. بس دیگه بس. من دیدم شما دو تا کوت رو اینجا نیسته، من گفتم این ساید در اداره مالیات. خوبه حالا اینجوری ساید جان خسته نباشین. کارمندی نمونی. خواهش میکنم. بله من امروز رفتم اداره مالیات، اونا گفتن که این مالیاتیه که براتون بریدیم، هیچ کارش هم نمیشه کرد. خب پس همه چی حل دیگه. ما الان در جنگ برنامه گذاشتیم برای امشب، الان میخوایم فوتبال ببینیم با هم همگی. دارم ساکر چکختوک. بله چی گفت دیگه اداره مالیات؟ گفتن که اگه بخش فرهنگیتون رو فعال کنید اون وقت بهتون بخشودگی مالیاتی میخوره. بخشودگی مالیات؟ ببین دادی چه خوب اخمات هم واکن. آره چجوری من اخمام از هم دیگه بکنم؟ تو هیکل اینا یک ذره فرهنگ میبینی، من چجوری با اینا کار فرهنگ بکنم؟ دادی جو من یه پیشنهاد میدم بهتون. خب یه دونه دادی یه دونه کتاب خونه بزنیم. خب بعد بغلش هم یه مرکز از نگهداری از پروانه ها بزنیم که زوجهای جوان بیان اونجا. این هم از دختر من، تو کلش به جای مغز پروانه میچرخه. خب من اگه پیل داشته باشم که کتاب خونه بزنم، خب مالیات رو نمیدم دختر. آه یک مسئله، الان ما به صورت پارالل هم میتونیم راجع به فرهنگ و اینا صحبت کنیم، همین که فوتبال رو ببینیم. حرف نزن دادی جان، گوش ندینین چی میگه، به بنده توجه کن. اینا نگفتن توی این کارهای فرهنگی چه کارهایی در واقع؟ بله. اینا رو ما بدونیم. بله چرا گفتن، یه لیستی دادن، لیست فرهنگیشون ایناست. بله. ببینید مجسمه سازی، تاسیس کتابخونه، تاسیس خانه سالمندان، فیلم سازی، تئاتر و از این چیزا. همینه، شما فیلم میسازین، همین که میبرین به اونا نشون میده اونا مالیات ازتون کم میکنن، همین که فیلمتون فروش میکنه و پول میاد تو جیبتون و ما الان میتونیم فوتبالمون رو ببینیم. آقای دادی شما موافقید با فیلم سازی؟ اگه کار فیلم سازی توش
پول داشته باشه که بد نیست حالا. ببینید ددی، صنعت سینما الان در حال رکوده، مگه اینکه شما تشریف بیارید و این صنعت سینما رو همتینی بهتر کنید. پس همه چی حله، شما فیلم سازی میکنیم و الان میتونیم فوتبالمون رو ببینیم دیگه. ددی جان من که موافقم. بله من موافقم. منم موافقم. این نظر شما دوتا گوگل رو نکپرسید. خواهر جان من موافق فیلم سازی هستم. از همین فردا هم پروداکشن نشان شروع می کنیم. چشم. پروداکشن نشان؟ 15 میلیون تومن. برو بینید بابا فیلم. حالا هر کارگردانی قیمتی داره آقا. چی یعنی؟ دروغ میگه. بله بله. کی این فروخته؟ دروغ میگه. اگه شما دوست داره که فیلم خوب بسازید باید پول خوبم خرج کنید قطعا. بله بله, بله. ما اگه میخواستیم پول خرج بکنیم که مالیاتمون رو میدادیم. دادی جان اجازه بدین من حلش بکنم. عزیز من شما یه ذره ارزونتر حساب کن قربونت برم، با هم کنار بیایم. ما تو این شرکت کارهای دیگری هم داریم، مراجعه میکنیم به شما. آره قربونت برم. حله آقای عزیز. بله. از قیافه شما معلومه که از بقیه این آدما فرهنگی تر و موجه تر هست. من در خدمت شما هستم. این قیافش فرنگیه. مرد دروغ. دادی جان اجازه بدین من حلش میکنم. حل میشه، به توافق میرسیم، صحبت میکنیم، حل میکنیم. آقای محترم من کارگردان نمیخوام، بفرما برو بیرو. قابل حل ها دادی جان. حل حالا شما نظرتون رو چقدر هست؟ من اصلا از قیافه شما خوش من نیامده. شما بگو یک قرون اصلا من نمیخوام. حالا شاید با هم کنار اومدیم. من از ریخت تو بده من میایا. غیر از اینا بفرما برو بیرون. برو دیگه بابا. قابل حل ها. تو حرف نبزن دیگه. رو چشم آقا. بلند شو با زبونه خوش برو بیرون. بادا. بلند شو آقا. بیا فدات کرد. بیا خودت با زبونه خوش برو. برو بیرون. این همه آدم فرهنگی اینجا نشسته. او وقت به این کرمچک میگه فرهنگی. ما میجا شغله با پخته. قربان ما میخوایم فیلم بسازیم، بالاخره بعد یه جوری با این آدما کنار بیایم دیگه. قربان چه کنار بیایم؟ تو دیگه حرف نزن، خود من قضیه رو حل میکنم. بله خودمون از بین خودمون این همه آدم فرهنگی اینجا ریخته، یک انتخاب میکنیم کارگردانی کنم فیلم بسازم. من در خدمت شما داری جان. میدونم این مدتی که در خدمت شما بودم به استعدادهای من پی بردید. سلام آقای ددی. یعنی تو میخوای بشی کارگردان؟ ببخشید بقیه آقایون و کارگردان ها بیرون منتظرن، بگم بیان تو. بابا نمیخواد، همه برن تشریف خودشونو بردارن ببرن. ما اینجا پروژه ما خانوادگی هست، از خودمون یک کارگردانی میکنن. نمیخواد کسی. آقا چند تا بازیگر سوپر استار اومده درجه یکم، بگم بیان بالا. همین جا یکی از خود ما، این همه بچه با استعداد یکی انتخاب میکنیم بازی میکنه دیگه. خیلی ممنون آقای ددی، مگر من تواناییامو تو سینما نشون بدم؟ بله. معذرت میخوام، یعنی شما واقعا میخواید سایدو بکنیش بازیگر؟ چیه؟ اینم نمیتونی ببینی آقای اردل. ددی خیلی ممنون، من قول میدم که یه بازیگر خوب تو فیلم شما باشم، براتون اسکارم بیارم. آقای سایدی کارگردانی که بعد به شما میگه چه بازی بکن چی کار کن. دادی جان مزد میخوام، این یعنی کار این قلمبه. تو زندگی یه بار بیشتر سینما نرفتی، اونم پول بلیط تو من دادم. مهم اینه که من استعداد داخلی دارم. آره؟ یعنی شما قراره بشی کارگردان؟ بله دیگه، چون دادی جان استعداد دارم. آقا اگه اون کارگردانه منم میشم تولید تدارکات دیگه، در خدمتتونیم دیگه. یه جورایی. اردل دو جان از فردا کارتا شروع میکنی. ببخشید من چی کار یعنی باید بکنم؟ چیکار باید بکنی؟ کارگردانی دیگه، کارگردانی این فیلم. شما اولین کارگردان منجول بایی. من بابا شوخی میکنی دادی؟ این یاری بسنی. ابریک میگم. اردل من به بازی در فیلم تو افتخار میکنم. تو رو که من میدونم چیکار که تو. از فردا ناشتا شروع میکنیم، در روزه میخوام فیلم جمع بشه. قربان ببخشید من اصلا لیاقتشو ندارم. من آخه چیکار با شوخی میکنم؟ کاری نداره. خودم الان برات آقای اردل یه کاپوچینو درست میکنم، انقدر روش خامه باشه. اصلا قصه نخور شما. بابا من چیکارم آخه؟ نه ولی خوشم اومد. نه جدن میخوره به کارگردان باشه. حالا چه ما دوست داریم. آره نظرم راجبت بعدن میگم. الان نیم نه باش. این چیزا بشکرم ببر تو فیلمت، ازش استفاده کن، هرچی باشه از خود ما هست دیگه. بله. آره. آقا من اینو ببین، شما توجه به من بکن، من میخوام یه جوری صورت این رو بگیری که این حس ترس رو من از تو چشاش ببینم. حاضرین الان؟ بله. این حس ترسه در بیاد. بریم آقا. صدا؟ بله.
دوربین؟ بله. حرکت. آقای پسندی، شما با این همه افتخار و سابقه چه رهنمودی برای صنعت در حال رشد سینما ایران دارید؟ من بارها گفتم توی قبلا هم تو صحبتام گفتم من در واقع میخوام یه سینمای متکی به یه جوری این دغدغه های در واقع خودمون باشیم، یعنی یه جوری یه سینمایی که بتونه سینماگر رو پای خودش وایسه و بتونه که اون در واقع تمام اینا رو اینجوری کنه، بعد یه جوری کنیم که ما بتونیم در مورد این مالیات نه حالا اون که و یعنی نظر ددی اینه که این قلمبگی در واقع سینمای ما نمیدونم چجوری بگم یه جوری در بیاد. عزیز من میگم حس ترس و من میخوام تو چشش ببینم چیکار داریم، نگه دار آقا. شما اصلا حواستون خودتون بر بود که آقا تو عزیزم نمیخواد به من بگی، اون موقع تو تاتی تاتی میکردی ما همجوری فیلم میگرفتیم. شما کار تو آقا صدا دوربین حرکت. آقای پسندی شما آیا از ادبیات در فیلماتون استفاده میکنی؟ ببینید من اصلا متعلق به حوزه ادبیات هم در سینما. بله اردن. بله خب بابا بگو چی کار کنه دیگه. خیلی خب حاضری؟ چی کار کنم بالاخره من؟ خیلی خب میگم الان چیز کن بخونم. چی بخونی؟ بی وفایی. نخون عزیزم نخون الان، نخون یه دقیقه، نمیخونی، میای تو کار آسمون رو نگاه میکنی، با خودت نجوا میکنی، از این ور میری بیرون. ببخشید بی وفایی رو بخون. خانم ببخش نخون یه دقیقه. خانم ببخش من اینجا شلغمم کارگردانم چی آقا نمیخواد بخونی. حالا خوبه نجوا کن. کارگردان شد اصلا میدونی چی اردی خان شوهرم اختیارشو دارم بخون ببخشید. بی وفایی نخون میگم الان نباید بخونی نجوا کن. آقا اصلا بدل بیاری. خب بریم چیز کنیم. این کجه؟ چی کجه؟ تصویر این کجه؟ آخه من نمیدونم چه جوری تو از فیلم برداری چیزی حالیته که تصویر این کجه. بعدی من فیلم نمیگیرم. به من تو چه کار داری بری؟ تو کارت رو بکن پسرم. هر جوری اینو همینجوری آقا من میخوام کج بگیرم اصلا فیلم من میخوام کج بگیرم. خب باشه بریم 3-2 زهر مار. ها آخرین این دفعه 3-2-1 تو بگی با این سپایش میکنم تو حلقه تا. خب تو بگو 3-2-1 من میگم. خب بگو بریم بگیریم. آره قبل 3-2-1 من برم اونجا؟ نه فقط یه زن تو فیلم نامه من بازی داره، مجد خانوم بازی داره، شما بازی نداری تو این فیلم نامه. خدا من همزار تو هم ای کارگردان باید مجده بره جلو دوربین. خیلی خب تو هم برو اتون چیز رد شد. آقا بریم بلا. افتاد. چی افتاد؟ افتاد نور. خیلی خب میدونم خودم. بریم آقا جان من این فیلم با دروازه جمع بکنم. این مسخره بازی ها چیه؟ خب بگیری بریم سرمایه من روی هوا. شما هست نخور. شما هست نخور. چی کار کنم؟ آقا این کجه نمیشه. چی کجه؟ این کجه؟ میگم میخوام کج بگیرم. آبروی من میره. اگه فهمی؟ برید شما رد چی نپشتش. بازی بیا. کنم اگر اول خودش نیست هست. او به خودش چیز کنه. 3-2-1 میگم آسمون رو نگاه کن نجوا کن تو دون شکم گنده ساد دردن. الان نه بعد 3-2-1 حاضری؟ میریم زب؟ برو برو 3-2-1 بی وفایی بی وفایی بذاره خوب بخونم دل من از گسیلی برو برو بیا برو بابا تو هم بیا برو برو که تنها نباشم برو تا خوب نشون بده بابا بی وفایی بخون پسرم برکلا کات کات زهرم کات برو چی میدی؟ نمیشه کجه این کجه آقا اینجا خوبه کج بگیرم کات برو چی تو میدی؟ آقا من فقط به خاطر عالم فرهنگ و هنر متاسفم آدمایی مثل تو توشم حرف نه میزنم چه خبره؟ چه خبره چلوپات که شده؟ من خودم این فیلم دروازه جمع میکنم حالا که گیری کنم خب خیلی خوب شما از پشت اون فقط رد شو اینجا خوبه؟ بعد 3-2-1 رد چی؟ بی وفایی مرگ و بی وفایی برو نمیشه گرم کلید اینو بزن برو کجا برم؟ خدا رو بازی میکنم کلید اینو نمیدونه هنو بزن اینو برید 3-2 اینجا بشینم نه رد چی نزش 3-2-1 وفاداری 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 آخه این چیه اون واسط اونجا بله خیلی ممنونم که تشریف آوردید ما فیلمو با هم میبینیم
ممنون. چی بود؟ بله؟ چی بود؟ چی بود میگی؟ من معذرت. ببینم یک ساعت ما رو از کار کاسبی انداختین که برین اینا نشونمون بدین؟ من ازت شکایت میکنم، تو چهره هنری منو مخدوش کردی. بارو بابا تو هم، شما به معذرت میخوام، این 10 سال بعد میفهمین این چی بود. اردی خان تا 10 سال دیگه کی مرده کی زنده، این فیلم یک افتضاح کامل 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 بود. حالا من اینو بردارم ببرم به مالیاتی ها نشون بدم بگم که چی؟ چند منم؟ مالیاتی ها اینو ببینن که جریمه میکنن. مگه هرچی کج باشه هنریه؟ دوربین رو نذاشتی من صاف کنم؟ آقای کوروش حتما آقای اردل پشندی تشخیص دادن به عنوان کارگردان که دوربین باید کج باشه. نه من اینجا شما اصلا خودتو ناراحت نکن، اینا یه کمی از هنر سردر نمیارن و الا اردل تو بهتره که از این به بعد خب دیگه فیلم نسازی. من از همه شما معذرت میخوام. من که واقعا عرق شرم روی پیشونی. فیلم هنری بود، چرا اینجوری میکنی؟ هنری هنری چیه اردی خان؟ خوبه مثلا داریم سریال میسازیم. نه تو خودت بگو یه دوتا سینما این فیلم رو ببینه چی میگه. ها چی میگه؟ آبرومون رو فردا ببین تو روزنامه هاشون چی میخوام بنویسن. با حیثیت همه ما بازی کردیم آدم. من که بازی داریم فیلم رو همه جا تکذیب میکنم. آقای بامشاد حالا من خواهش میکنم که شما به عنوان باجناق و همه شما پشت درده رو خالی نکنید. ما رو ببین، ما رو ببین، با این همه سابقه هنری دلمونه به این که چیزهای خوش کرده بود. بله سرت کنن چی بود؟ خوش کردم اصلا. بامشاد من میگم که بریم. بعد من 10 بار به تو گفتم با این کارگردانه که نمیشناسی سابقه ندارن کار نکنی. بیا بریم مثلا تو کارتون بازی کردم بهتر از بودی. حالا که بساز بسازه ما هم یه چیزی بسازیم ببریم بگیم هنریه، مالیاتمونو کم کنم. بریم از انبار جنسامونو بیاریم به کاسبون برسیم. آقای بفرمایید، بفرمایید ددی جان بفرمایید. میگم اردل تو منظورت از این که 10 سال بعد مردم میفهمن که این فیلم چی بود چی بود؟ خب من 10 سال بعد من نمیدونم، همجنسی گفتم که یه چیزی گفته باشم. آها اصلا تو 10 سال بعد کی مرده کی زنده؟ نه خوشحالت خربازت زیر بالت با این فیلمی که ساختی. بابا جون این فیلم رو میدادی من میساختم، این چیزی هم زایه نمیشدی، آبرو نمیرم. بچه دهن تو ببن، اعصاب ندارم زم لهت میکنم. باشه من فقط میخوام دلداری کنم. دلداریه این الان؟ آقای اردل به نظرم الان شما متوجه شدین که چرا فیلمتون زمین خورد. بله چرا؟ برای اینکه من توش بازی نکردم، حالا دیگه فکر کنم به محبوبیت من خیلی پی برده. همیشه میام صورتتو کامل میریزم به هما. بابا شما چرا نمیفهمین؟ اردر خان این فیلمو دلی ساخته، برای دلشه، این فیلمو برای دلش ساخته. شما چرا آخه درک نمیکنین این موضوع رو؟ با صد رحمت به این یه چیزی میفهمه، باز این فیلم ما رو فهمید، خیلی ممنونم. باشم منتها اردر خان فکر کنم اون موقعی که داشتی فیلم رو میساختی دلت یه مقدار درد میکرده. دلت داشته آره قبلش بعد یه نباتاق میکرد. آره دلت داشته اینجوری بهتر فیلم رو میساختی. یا من کجایی شما؟ همین ما همین این یه دونه رو الان کم داشتیم. من دارم دنبال شما میگم. ددی کجاست؟ ددی کجاست؟ ددی رفته این اداره مالیات با این مشاوری فیلم رو به این مالیاتی ها نشون بده. اردل من با جی جی صحبت کردم، زنگ زده به اموژیل تو فرانسه در مورد فیلم شما با اموژیل ژاکوب صحبت کرده. عزیزم اون فیلمو فراموش کن، ما این کار نیستیم، خودمونو بی خود علاف کردیم قربون. بابا چرا خودتو باختی؟ یه چیزایی هست اگه تو به فیلمت اضافه بکنی ما میتونیم که این فیلمو یه جوری حالا بفرستیمش بره اون بر... این اموژیل یاور استاده، همین کم مونده اموژیل بیاد فیلم ما رو نجات بده. یه چند تا صحنه فقط باید اضافه کنی. موافقم. چند تا صحنه اضافه کنی؟ من 1 ثانیه از فیلممو دست نمیزنم، اینو تو گوشت فرو کن. خیلی خوب، پس اصلا دوست نداریم برین اونور آب. بی خیال اونور آب شدین؟ اونور آب این قضیه چه ربطی به اونور آب داره؟ ده همینه دیگه. ببین اگه تو یه چند تا صحنه اضافه بکنی به فیلمت، ما فیلمو برمی‌داریم میریم فرانسه پلو اموژیل. خب اونجا بعد میریم جشنواره بازی و اینا یا بر استادش میکنیم، همونجا میریم دور این اروپا رو میچرخیم، حاصل دسترنج خودمون رو میتونیم تو اروپا بخوریم. چرا دریوری میگی؟ این فیلمو ددی دید خوشش نیومد.
فیلمو برداریم بریم جشنواره جهانی نشون بدیم. مزخرف برای چی میگی میبافی به هم؟ حال میگه فکر کن جشن بریم با بالون بریم حرف نزن. حالا یه چیزایی شما باید اضافه کنید. بذار من بهت میگم. ببین اون ور آبیا دنبال یه چیزایی میگردن تو این فیلم ها. مثلا یه دونه افغانی و یه تو بچه فقیر میخوان نوکه تو فیلم ها گرسته بگیرن. ای آی لقمه اینان و پیاز بیار بخوری. آخ جلال دیت خونه هیچ نیری هیچی نمانده زده ای پیاز هم نمانده. آخ جلال نون پیازمونم تموم رفته دیگه هیچی نمانده. آخه اینجوری از گشنگی میمیریم. چطور میتونم خرچه که دیگر رو بدم؟ مهم دستش دار دنیا کوتاه شو. مهم دو چرخش ساده نوا دو چرخش دو چرخش جلال میرم. آی ما جلال جان تو چرخه یه ایرج خود بردار تو رو میدون همه جور چرخ بزن پول بگیر ایرج خود. یا حروم خورن حروم خوری خوشمزن J'avais des aînés, c'est huit simples, c'est venu peu. Et chaud. Et dit-on, remise par eux. Excusez-moi, j'avais des aînés, c'est huit simples, c'est venu peu. Et chaud. Bye bye. چی شد دادی؟ گفته ژان رینو اینجا نوشتم ژان رینو همراه با تعبیر فلسفی با عمق تیره زندگی. اونا چی گفتن؟ یعنی که فیلم ما تو جشنواره شون قبول شده. فرانسا دادی جان در مورد من چیزی نگفتن کلن. چرا گفته که بازیگر با حس متعالی از دردهای نهفته زندگی. یار همه رو من اینجا نوشتم. راجع به خود منم گفته تهیه کننده فوق العاده فرهنگی با نگاه جدید به مقوله هنر. به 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 مبارکه. من میدونستم بالاخره در دنیا به این استعداد نهفته من پی میبره. بله به هر حال این فیلم اصلا متعلق به من نیست، این فیلم متعلق به سینمای ایرانه. من جا داره که در همین جا تأسیس منچول باف رو به شما تبریک بگم. منچول باف؟ منچول باف؟ این فه آخرش چیه؟ یعنی مرکز نهادینه‌سازی چالش ها و لوازم بهینه‌سازی ابزار فرهنگ. این فهش مال فرهنگ هم آه منچول باف. نه نه ببین الان فرانکفورت هم پریشب پاریس بودن. آره قرار فرانکفورت هم جایزه بگیرن. چه منیج داره سعی میکنه شمارهشونو بگیره. آره خیلی با من بازی گرفت ببین گرفتم بعدم به تو زنگ زن باشه خدا. الو اردن سلام خوشیو بده من بایسه بایسه اردن استعداد قطع و وصل میشه الان کجایی؟ منید بای موشی دیگه دارن تو ساحل راین قدم میزن. آخه بده من بابام شد میخوام صحبت کنم. اردن یه نخوشی من میخوام بابام شد این بگیر ببینم منید. الو سلام اردی خان خوبین شما؟ بله چیزه میگم بامشاد کجاست؟ نیست چی کجاست الان؟
تو هتل مصاحبه میکنه با کی؟ خان لورا جکسون؟ اردی خان من به بامشاد گفتم با خبرنگار زن مصاحبه نکنه. یعنی که چه؟ نه من فقط دلم میخواد بامشاد برگرده. من میتونم و بامشاد من این من اعصاب ندارم توی بزن اینجا دست من میکشی؟ وای موشی میگه که اردن پروانه زرینش اونجا تقدیم کرده به من که همسرشم چه رومانتی. گوشه بده من. ببین اردی خان شما فقط به بامشاد بگو که مگه اینکه بر نگرده اون وقت من میدونم و بامشاد بهش بگو دلم میخواد سر من هوو بیاره. من تو تمام روزنامه ها از هنری گرفته تا ورزشی گرفته رسواش میکنم. من نمیذارم آب خوش از گلوی بامشاد پاره پای مره. من بامشاد رو از سقف آویزون میکنم. اردن اینجا هیچی تو تمام مجله ها عکس تو انداختن و تو آوانگارد ترین کارگردان سینمایی. حرف من چیه؟ حرف من چیه؟ نه تو روزنامه نمیگوش من از گوش. اردی خان به بامشاد بگو من از سخت آویزونش میکنم. الو اردن مواظب خودت باش. لورا جکسون من خیلی متشکرم که ما در جمع خونگرم مردم ایتالیا هستیم و به این شکل میگه که رسپندون اسپریجی گریتا ارونو لسپید رسپدلو چرچایزا. بگو دوستان اگر سوالی دارن میتونن بپرسن. ستانو تو تین اسپیدو گری رسپدلو نیستروسی اسپراگیو. Va bene, grazie, ok, signori, pacienti. Abbigliamento, abbonamento, acqua, acqua da bere. میگه که تو برچی صفای دوربین تا کچ کردی که تصاویر تو برچی کچکی بیده؟ عرض کنم که من میخواستم یه جوری زندگی رو در واقع کج نشون بدم. این که همه چیز معوقه. این که همه چیز معلقه. اینکه کج باشه. کجینوس کو. به هر حال ما تو زندگیمون یه کجیایی داریم. تانو تو تینوس پریگا. این کجی ها در واقع میتونه. کجینو کو اسپراتیش. بهش. وش تو شکلنته. بل سوال. پریگو. پریگو پریگو گراتسیه سینیوری بامشات. سینیوری بامشات. اجیتاتو اچتار ادولتو. میگه چطور شده که تو اینجوری گوش نمیدی؟ اینجوری خوب نشون دادی. یعنی تونستی پایم خوبی بازی کنی نقشه گروس چجوری خوب نشون دادی؟ در واقع میدونید من مدت های زیادی در بین گرسنگان زیست کردم و حتی گشنگی کشیدم و 10 کیلو شاید حدودا لاغر شدم و این کار واقعا طاقت فرسایی بود. بگو بگو. Grazie, grazie, signori, signori Giaberi. A questo annunto, amico. من که میپرسم که چجوری علاقمند به کار فرهنگی. من از همان قدیم و ندیم در کار فرهنگی من خیلی علاقه داشتم. از همان قدیم من میخواستم که سنت ها و فرهنگ اصیل خود من خوب نشون بدم. دغدغه من بوده. نشون دادم. Grazie, grazie, va bene, grazie. Signori Aldar, signori Aldar. Aspirazione amico, sì? میگه که به من خبر داده شده که فیلم شما تو کشور شما توقیف شده. صحت داره. من اجازه بدید راجب این مسئله من توضیح بدم مفصل چون مسئله مهمه. ببینید من همه سعیم رو میکنم که این فیلم خودم رو توی در واقع همین کشور خودم اکران بکنم. حالا این دیگه بابا این اسپیکون تو پیستو فرتینی و نچینه من اسکورت ما کشور کرد این اسپرایکر یورتو نسپریدا امیدی. Va bene, va bene, grazie, grazie. Mega fiva, fiva, offeri. Signori, signori Bamshad, signori Bamshad, tante. Mega che از میان بازیگران ایتالیایی تو کدومشون از همه بیشتر دوست داری؟ البته بهترینشون جکی چانه. به خصوص حرکات پرشیشون در هوا. جکی چانو. Sì, sì, grazie, grazie signori Bamshad. Signori Ardal, signori Ardal. Affitto a chi cutturate a Fomanto Alberto Alexerdi. میگه که نظر شما را راجع به سینمای مؤلف میپرسم. میگه قبول داری؟
سینمای چی ببخشید؟ سینمای مؤلف. خب قبول داریم، ما همه قبول داریم اینی که میگه. سی سی نه پرگونه چرته. که میگه ما همه قبول داریم. بله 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 گراتسیه گراتسیه سینیوری آلدر سینیوری بامشان اند سینیوری جابری گراتسیه. خیلی ممنونم. ها کیا؟ ها J'avais des unes, c'est une simple somme de bijoux, échange. Et j'ai peur, une disparue. A peur, un issue, j'espère. Tu? Paris? Oh, papa. Ouais, je verrai que Paris, par moi, j'ai assez palin que t'as la vie aux achats. Ah ah! Merci. Merci. Paris. Mais d'où va ta parole? Je vais. Arda? Belle. میگم من اصلا باورم نمیشه که ما با هم توی سینما نشستیم و فیلمی رو که تو ساختی داریم نگاه میکنیم. من خودم هم باورم نمیشه. میدونی یه جور چیزه، یه جور حس غریبه، یه جور دغدغه‌های غریبی داره. اردن تو اینه هوی کارگردان های مهم صحبت میکنی واقعا. میگم عیار. بله آقای بامشن. چقدر اونور از بازی شما تعریف کرده. و بهشون فرمودید که این خانم همسر من هستن؟ گفتم که این یه نابازیگره که ازش من بازی، یعنی بازی گرفت. عذر میخوام، چیزی فرمودید شما؟ اینکه نه. گفتیم که ما یه زن شوهریم و یه زوج هنری خوشبخت. عزیزم براو. ساکت داریم فیلم میبینیم. میخونیم میخونیم عرب؟ بله. شنیدم که داور جشنواره یونان شدی برای خودت. گفتن دعوت کردن، حالا معلوم نیست برم یا نه. اردل اگه رفتی منم میام. حالا صحبت میکنیم. باش. ببینم شما چیزی از این فیلم سر در آوردین. عزیزم من در مقامی نیستم که سر در، من سازنده این فیلم هستم. ای آقا منم بازیگر همین این فیلم هستم. منو ببینید همونه. ببینید خوشبختم. خوبی؟ حالا یه دقیقه ساکت بذارید، مردم دارن فیلم میبینن. کدوم مردم؟ اصلا تو آدم میبینی اینجا؟ همه رفتن. اردن سالون خالی شده نه؟ اینا کجا رفتن؟ بام شاد میگم هیچ کس توی سینما حضور نداره. آقا جون بله من این پول بلیتو با این دو ساعت وقتم و جمعاً فکر کنم 4-5 شام شد. من حلقومت میکشم بیرون. درسته بکنم. درسته بکنم. درسته بکنم. درسته بکنم. درسته بکنم. درسته بکنم. زبطه یا و بترکون استاده. عالیه این زبطه. زبطش عالیه. خوراشم. من مشکوکم. میترسم. جالب آقا من مرد گنده از ضبط میترسی؟ این چه تره؟ از ضبط که نمیترسم، نگرانم برای اینکه تو اینا رو که نمیشناسی، نمیدونی اینا رو از کجا آوردن، از اینا از کجا اومد. بابا این اسی خاصا فامیل جیجه اینا رفته اون ور آب اینا رو برداشته آورده، خودش مغازه نداره اما خواهش کرد بفروشیم براش. فهمیدی الان شما اینو نگاه کن، دوربین داره عکساتو گرفت. کوروش این دست دومه. من خودم فروشندم، جنس دست اول و دست دوم میفهمی پر قط و قوته. آبا قط و قوت نه آقا این حرفا نی، بعدم یارو مغازه نداشت. گوش میدی گو اینو از ما خواهش کرد. بابا 6 سال عائله داره، بیا کمکش. کارش چرا خودش نمیفروشه؟ مغازه نداره زیر پل بذاره بفروشه. خب به چرا کارتون نداره اینا؟ کارتون ببین اینو کارتون اینو اینا که بخواد بذاره تو کارتون بیاره میتونه 20 تا بیاره، همینجوری که میریزه رو هم میاره 100 تا میاره. در هر حال من به تو کوروش گفته باشم، من اینا رو که تو که خسرو رو که نمیشناسی عزیز من، من نگران تو هم. ببین از این قضیه میترسم. با این خیلی بچه خوبیه، نمیدونی بچه داره 6 سر عائله داره، 7 سر عائله داره. بعدم این خیلی بده شما به همه مشکوکی ها، خیلی بده، خیلی. ببین من بعدم نمیاد کار خیر بکنم، خوشم میاد آه. اما شناخت چون از اینا ندارم نگران تو هم. من میشناسمشون، شما نگران این نباشین. این دیگه چیه؟ این کفشه. کفش. این که کفش قدیمیه که بابا این اولد فشنه، اینجوری مدلش رو قدیمی درست میکنه. الان مدل بابا یه بوجن میده که اینا رو ببین همه چی تو قدیمی کردن رعایت میکنه، اسپری یه بو پا میده اینجوری میزنم بهش که همه چیش درست بشه. یا بابا
چی فشن؟ اولد فشنه. اولد فشن. آره بابا. ببین کوروش جان، من اینه به تو گفته باشم. آه. ببین اینه به تو گفتم. من نگران تو هم. میترسم برای اینکه تو اول جوونید برای خودت یه گرفتاری درست کنی. ببین من 100% حواسم جمع، شما نگران خودت باش. خب همین، ببین نگران همینم، تو از اول زندگیت یک دونه قدم درست و صحیح برنشون که مغزش داره درست کار میکنه، واسه همین نگه اون وقت یک کاری دست خودت میدی، میزنم میکشمت، میگه چرا الانم خوابم میاد دیگه دنبالم سر کله نزن. تپا تپا منو جلو دوربین زایه کن تو. سلام خوبی؟ این چه قیافه یه سر صبح؟ عصبم خرابه هر اصلا خیلی گمگینم. فهمیدم چی شده؟ هیچی بابا هیچی نیست. خب بگو میگم. هیچی ایال دو روز رفته مسافران، رفته دو روز دیگه برمیگرده. میدونی یعنی چی؟ یعنی تو از این که ایال رفته دو روز دیگه برمیگرده ناراحتی؟ آره خب. نه ببین ببین راستش میدونی دو روز رفته بعد در یخچالو قفل کرده رفته. اینو بگو، در یخچالو قفل کرده رفته. که همین قمه کمی نیست عده جان. ببین تو حسابشو بکن، یخچالی که پر از غذاهای چرب اینجوری، بعد پر ادویه و پر خوردنی شیر کاکاو، قفل کرده رفته. خیلی خوب، نمیری حالا؟ الان میریم اداره یه چیزی اونجا میگیریم میخوری. نترس نمیمیری. سلام. سلام. حال شما چطوره؟ حال شما خوبه؟ شما چطوری؟ شما خیلی ممنونم. شما خوبی؟ من خوبم. این یه ذره این زهر مار مشخصه که مثل عیال رفته مسافرت دو روز دیگه میاد. خیلی ناراحت. ولی بیشتر قیافه شما شبیه اینایه که در یخچال روشون قفل کردن. بله. ها؟ آره حالا مهم نیست، اب نداره حالا. بله من این جنسور دارم میبرم عوضه بعد از ظهر یه رالی دور استادیوم. خب زود بیاین رسیدین. نمیرسیم که نمیرسین. نرسین خب دیگه من نه یعنی دیگه. چون جابری هست خوب. نمیشه، سخته که ما بهانه جور کنیم از منچولبا بیایم. ببین من این چیزا رو نمیدونم، دوست داریم بیاین زود، باید بیام من یه زنگ بزنی همه هم کنیم با هم بریم کاریش میکنیم. خداحافظ. بفرمایید. امینم این از کجا فهمیده بود که در یخچال من قفل شده بود؟ من چه میدونم از کجا فهم. بفرمایید دیره. حالا میاد مشتری میاد. آره بابا فروش میره اینا. آره تو یه سر دیگه جنس بفرست خسرو جان. ها چی بفرسته؟ اینایی هم که فرستاده من همه رو عطا اصلی میریزم بیرون هم مغازه. چیه اینا؟ الو. آره باباست، میگه که خسرو هادی دو. آره حالا احوال میکنه، سلام داره خدمتتون. آره آره با... نه حالا بر مشتری هم میاد دیگه. نه یه سر دیگه. آره یه کارتونش هم چیز دیگه. من حالا احوال کردم، من کی این حرف رو زدم؟ آره حالا احوال. آره باشه. آقا ببخش قیمت این گوشی چنده؟ چه میدونم آقا جون، من چه میدونم. آره باشه عزیزم، باشه باشه، بسیار خوب. من الان میام خدمت شما. ببین مشتری اومده، من میرم را بندازم مشتری بهت زنگ بزنم. خدافظ جانم. بفرمایید قیمت این گوشی رو میخواستم. این تازه از اونور آب اومده. این گوشی این تازه از اونور آب اومده، خیلی هم گوشی مناسبی هست. شب کن ببینم آقا، شما واقعا میخوای این گوشی رو بخری؟ چطور مگه؟ شما یه خورده به این گوشی نگاه کن ببین، اصلا قیافش رو نگاه کن، اون رنگ و روش رو نگاه کن. نه شارژر داره، نه جعبه داره، روش این همه خط داره. آخه اصلا این موبایل خریدنیه؟ راست میگیم بابا، امروز یه خورده شوخی دارم میکنه. اینا یک مدلاییه که تازه از اونور اومده و اینو شما ندیدی. دیدی حالا مثلا این؟ ها خیلی ممنون، گوشی نمیخوام بخرم. گوشی نمیخوای چیه؟ ببین اینو شما، این یه مدلیه که باید بخریش، یعنی از دست خودت مگه. حالا بیا یه کاری میکنیم، اینو بیا این کفش رو بخر. یعنی تو اینو پات کن. گوشی نمیخوام، کفش نمیخوام. نه این چرا تعارف میکنی؟ این کفش رو ببین آقا جون، تخفیف هم اگه بهت دادا شما این کفش رو نخر. یک روز پات کنی یا هم پات توول میزنه هم قارچ میزنه، بهت گفته باشم من. حالا بابا با نمک شده امروز، تو اینو پات کن. نه مرسی. نه اون یکی لنگش هم من بهت میدم پات کنی. نمیخوام آقا جون، نمیخوام. دست خودت به زور پات میکنم.
این چه کاری شما میکنی؟ چه کاری میکنم؟ خوب کاری میکنم. اصلا این کار خلافه. من مشکوکم به این کار. مشکوکی؟ مگه خودت خرید و فروش نمیکنی؟ من دارم دوسر کاسبی میکنم اینجا. فرق میکنه کوروش جان، این کار خلافه. خلافه؟ یا اینجوری نمیشه آیا ور. ببین تو به همه مشکوکی، اون وقت خیلی اخلاق بدی داری پیدا میکنی. ببین من باید بهت گفته باشم این حرفا رو، بهت هم میگم، تو خواه از سخنم پند گیر، خواه معلومه گفته باشم کوروش. من الان دارم میرم خونه، یه سری یه کارتون دیگه از اینا جنسا رو بردارم بیارم. تمام میریم بیایم، این دوتا مشتری هم که حسینا میاد نپرن. نکن کوروش، استادت میکنم ولی جا بیار. نرو کوروش بابا جون، نرو کوروش. سلام آقا جون، مغازه تعطیله آقا، جنس هم نمیپوشی. تعطیله؟ چرا؟ اونش دیگه آقا جون به خودمون مربوطه که چرا. آره قربونش. آره البته ما هم با آقای کوروش پیردوس کار داشتیم. با کوروش پیردوس؟ من پدرشم جانم، بفرمایید چه عملی داشتیم؟ خودشون کار داشتیم. خودشون نیستن جانم؟ اتفاقی افتاده؟ بله، ایشون به جرم اجناس دزدی فروششون تحت تعقیبن. کوروش پسر خوبی آقا، این رفیقای ناباب و اینا عراب به درش یعنی منحرفش کردن، یعنی گولش زدن. ببخشید خیلی پسر خوبیه. به هر حال اجناس دزدی جرمه دیگه فروشش. خبری داری کجاست؟ والا نه، خیلی وقت این طرفا نیومده، یه مدتی میشه ازش بیخبرم اصلا. بله یه موقع ازش خبردار شدی حتما به ما خبر بده. چشم رو چشمم، حتما بهتون خبر میدم. بله جان؟ نه جی آقا، آقا نکن، آقا غلط کرد. بابا بابا شما لفتو بزنی الان، نکن این لفتو بزنی. چه قدر این لفت میزنی؟ تو خود غیر از این لفت چیز دیگه بلد نیستی؟ نه دیگه لفته الان، فقط لفته دیگه کامفته. نه لفتش کدومه؟ این لفته الان اینتر هستا. خب این لفته. آقای جابری ببخشید، صبح که تشریف داشتید آقای معیری هم چیزی زنگ زدن. بله. گفتن برای ظهر یک جلسه بسیار مهم داریم که باید خودتون رو برسونید الان. یعنی الان وقت جلسه ندارم. بگو باشه برای گفتی کی؟ آقای کی؟ معیری؟ آقای معیری. معیری بله. خب میمردین زودتر به من بگی. بله. پاشو برم جلسه، پاشو. روزگار رو تسیا میکنم اگر من دیر به جلسه برسم. من معذرت میخوام. دیگه کی هستی؟ زبلی هستی. خوشو جمع کن بریم، نمیرسیم سریع. آره باید بریم، بیرالی خیلی دیر شده. آی جاسوس کسیف فوزول، جاسوس فوزول بذار ما بریم. بعد بدبخت بیچار جا بری اومد، اون وقت برو بهش بگو که آره اینا رفتن و فلان. زرتی به پروش آدم فروش. من چرا بگم؟ اون الان خودش میره میفهمه که شما دروغ گفتید، میاد اون وقت پوستتونو میکنه. بله ما حالا میریم رالی. بله تو اینجا بشین کپک بزن، ما حالا میریم رالی. بله چه حالی؟ بله برید انشالله که رالیتون تصادف کنه. برید خوش بهت بگذره. زمان تو گاز. سلام. سلام آقای ددی. کجا داشتی میرفتی شما؟ من داشتم میرفتم دستشویی. ما میرفتیم دستشویی. اینم آب بخوره. دوتایی داشتی میرفتیم دستشویی. این خواست آب بخوره. من جا شما جلسه تو زود تموم شد برگشتیم. نه خیر من نرم، من کیفم جا گذاشتم اومدم ببرم. گفتم کجا میخواستی بری؟ دستشویی. ما آقای ددی میخواستم برن رالی. چی؟ میخواستم برن رالی. اینا مخصوصا به شما دروغ گفتن که شما زودتر برید، اون وقت اینا هم زود من اینجا رو تعطیل کنن برن دنبال رالی. بله من ببند دهنتا. خوش من باشم. حالا که اینجوری شد من هیچ جا نمیرم، همینجا میمونم تا آخر وقتم میمونم اینجا. شما بیشتر از وقت و کاری امروزتون باید اینجا کار بکنید. افتاد الان. بله مفهوم؟ بله چشم. مرد کودک من باز کردن با این دوتا خرچوشک اینجا. باز که داری لفت میزنی؟ لفتو الان بزنی؟ بله لفت
بودو. آقا عدل جان این وضعی رانندگی نیست. تا اینجا هزار بار نزدیک بود منو به کشتن بدی. اگه میمردیم چرا قرمزا رو که رد کردی؟ تو هیچ وقت نمیمیری، نگران مردنت نباش. تو صد تا مثل منو میکشی بعد. الانم دیره، میخوایم بریم رالی. ماشینش هم اینجاست کوروش، هنوز نرفته. بیا بریم تا دیر نشده. خیلی خوب سری بریم که چه خاکی به سرم بریزم. دیدی بدبختم کردی کوروش؟ چقدر بهت گفتم مواظب خودت باش. آخه من باید چیکار کنم؟ چقدر گفتم هوای این پدر پیرتو داشته باش. آخه خونمو کردی انبار مال دزدی. آخه من چرا باید این کارو بکنم؟ من چرا باید خودمو بدبخت تو بکنم؟ نخه پدیدام کردن، دستگیر شدم. الان پیر دوست حیثیتت رفت، آبرود رفت، اون یه خورده آبرویی هم که داشتی رفت. نخه دستگیر شدم دیگه، تموم شد دیگه. من بدبخت شدم دیگه. من تسلیمم آقا، من تسلیمم. منو ببرید. بله ما شما رو ببریم. کجا ببریم؟ شما این؟ بله خوب هستین؟ بله بفرمایید. کاری داشت؟ ما بدیم کوروش رو ببریم. کوروش که رفته از صبح رالی. آره از صبح نرفته. ماشین دم دره. بگید کوروش بیاد. ماشین دم دره. با هم بریم رالی، قرار گذاشتیم با هم. بله. آها چیزه. آره اصلا خوابیده. کوروش خوابیده. خب بیدارش میکنی؟ نه. ما منجولبا رو ول کردیم. آقا میگم نه، یه خود حالش رو برام. ما منجولبا رو ول کردیم، اومدیم بریم رالی، قرار داریم باش. خب بیدارش کن میره. آقا نمیتونه بیاد. من بهتون بگم حالش رو برام نیست، خوابیده. اصلا مریضه، خوابیده. ما بیدارش میکنیم. نه آقا جان من حالش خوب نی، یک مریض واگیردار داره. میان شما هم گرفتار میشه، مریض میشه. اون وقت دیگه میگم مریض واگیردار داره، دست از سر من وردارین. کوروش نمیتونه بیا. خب الان ما میبینیمش، عیادتش. میگم رفیقیم بابا. نه شما نمیتونین بیاین تو، برای اینکه این مریضیش خیلی خطرناکه. بابا دست از سر من وردارین. اگه پسر من نخواد با شما بگرده باید چیکار کنه؟ بابا برین یه رفیق دیگه پیدا کنین، بذارین به زندگی خودش بمیره دیگه. برین دنبال کارتون. بدبختم کردین، ولم کنین کوروش. دیدی چیکار با من کردی؟ دیدی حیثیت پدر تو از بین بردی؟ خونم رو کردی انبار مال دزدی. این پیر دوسته چرا اینجوری کرد؟ فکر کنم دیوونه شده. دیوونه که بود، منتها وضعش فکر کنم حادتر شده یکم. آره ببین من نگرانم، همینجوری پیش بره یه رفعه دیدی تو راه رو گازمون داره پرید اینجا. من آخر نفهمیدم کوروش چی شد. کوروش؟ آره میدونی این یارو پیدوس یه جورایی خالی میبس، نمیدونم چیه جریان. به ما چه بابا جان؟ به درک اصلا یه روز رو خواستیم بریم رالی به حال کنیم. نگاه کن چی برنامه منو به هم ریخت. نه ولی جونه تو خیلی دوست دارم بدونم این پیردوست چی میگفت. باز گیر داد. باز این خالی داشت میبست. این داستان کوروش چی بود؟ باز شروع کرد. باز این شخصیت خاله زنکیت زد بالا. درست صحبت کن، حوصلت ندارم. حالی تو میگیرم. حوصله ندارم، با من الان کلکل نکن. من اصلا حوصله ندارم. تو درست فکر که میگم من یه من پسیم نگه چیچی بده. بابا من و تو چرا با هم داریم دعوا میکنیم؟ بریم خونه هامون. بابا برو بایسا. چیه بابا جیغ برای چی میزنی؟ سکته کردن؟ برای که کامپیوترم همین الان خراب شد. خب خیلی خوب، این جیغ زدن نداره، فردا صبح میریم درستش کنم. عدل جیغ زدن نداره، الان من هزار تا کار دارم با این کامپیوتر. فردا صبح منیجر میدیم اینو درستش میکنم. الان تو چه کار مهمی با کامپیوتر داری؟ من بلد نیستم کامپیوتر. اردل من الان داشتم قول بازی رو میکشتم و الان یه خراب شد. قول بازی رو میکشتی؟ آره. فردا صبح میدم درست، که من کامپیوتر بلد نیستم، چیزی نمیفهمم ازش.
به مینم تو نفهمی هیشی نمفهمی. برای همه مهم برای او کوروش بیاری کامپروتن درست کنم. کامپروتنو؟ بله. کوروش سه نصف شب برم بگم کوروش به کامپروتن درست کنه. فردا میبریم میدیم درست کنن. اردر. بله. برا بهش بهو همو کامپروتن ویروسی شو. برا بهش بهو فایلا EXE چه منم شیان نمیشناسه. این شورت کاتیانه هیچ نمیشناسه. برا بهو دیسک ارور میاد. برا بهو تا جون به بالا نیاردی برا بهو. من اینایی که میگی هیچ نفه. فردا صبح میرم منیجر میرم میگم میدم درست کنن علی خوب. اردر. بله. ببین اگه نری خب تا همین صبح وای میسم همینجوری میشینم اینجا همینجوری جیغ میزنم جیغ میزنم. چیه چی زشته درو همسه فردا میگم ای خو گیر داد دوباره گیر داد. قول. قوله رو میخوام بکشم. خواهش میکنم برو بگو. فردا نمیشه برم. فردا میرم درست میکنم. خیلی خوب. هی کنترل میکنم هی نمیری. خیلی. هی نمیری. کامپروتون. کامپیوتر چی آخه نصف شب من چی بگم دیوانه ایم ما. کامپیوتر الان من بگم چی چی به این بگم چی چی. با که منیجه هم یه کارایی گرفتار شدیم. من تسلیمم. چی میگی هی من تسلیمم با منم بابا؟ بازم تویی که بابا چی میخوای نصف شب یه جون مردم؟ من معذرت میخوام مازم شب منیجه وادارم کرد این کار. آخه شما چرا ملاحظه مردم رو نمی کنین آخه؟ بله من نه من مزاحم من واقعا معذرت میخوام مزاحمش کوروش ها کوروش در خیر نیستش بفرمایید کاری نداری این بزن بفرمایید بله عرض منیجر داشت با کامپیوتر کار میکرد بعد یهو ویروس گرفت یهو حالش بد شد و بعد گفتن که کوروش چون وارد به این چیزا یه تو که پاش بیاد پایین این ببینه این چشه آقا جان من یه کوروش دکتره خب برو برای خانم دکتر ورده بیا نه خانومم که ویروس نگرفته کوروش ویروس چی نه خانومم که ویروس نگرفته کامپیوترش ویروس گرفته قاطی کرده هند میکنه هند حل میکنه بعد گفت که تو بعد بعضی چیزها رو میشناسه بعضی چیزها رو نمیشناسه چیزایی که نمیشناسه از چیزایی که میشناسه خب بیشتره بعد برای همین این ما گیر کارمون اینه که آقا دست از سر من وردار به جهنم که میشناسه یا نمیشناسه کوروش هم نیست تو چی میخوای از جون ما اصلا از جون ما انو کوروش چی میخواد بلمون کن یه دیگه یه توکه پا یه دقیقه من کوروشو کورو اگه هست یه دقیقه بیاد این کامپیوتر گفتم کوروش نیست دست از سر ما وردار آقا یه دقیقه این کامپیوتر ما رو میخواد ببینه اسم شب گرفتار شده دیوانه ما این اردل هم نیومد همچنین طولش میده الان نزدیک یه دقیقه خورده یکی نیومده اصلا این اردل سلام کو چی کو؟ چی کو؟ همین آقای کوروش من این قرار نبود بیاری که کامپیوتر من درست کنه نه خیر نشد یعنی چی نشد اردل؟ خب بابا جان نشد آخه من بعد نصف شب پاشدم رفتم در خونه مردم بگم چی چی؟ اردل اولا که الان نصف شب نیست هنوز نزدیک 11 ساعت بعدش هم واقعا نیومد پایین بابا من خودشو ندیدم پیردوس اومد در باز کرد گفت دست از سر پسر من برداری نصف شبی یعنی چی نصف شبی؟ اصلا این همسایه های ما یک ذره ملاحظه ندارن شاید من الان داشتم میمردم شاید مثلا مرگ و زندگی مرگ و زندگی؟ اردل مرگ و زندگی دیگه من قوله رو چشم میکشتم مرگ و زندگی بود گیر نده نمیشه بعدن میریم درستش میکنیم اردل بله مگیر میه همین الان که رفتم بالا اصلا همه همسایه ها رو جمع کردم که کامپیوتر منه درست کنن هم تو میفهمی هم اونا میفهمن که شی قیافه نیرانی برمه نکن این کار رو یعنی چی منیجه حالا من چه خاکی به سرم بریزم همین مونده بود که آخر عمری بگم پسر ایش مال خر آخه این چه کاری بود کردی؟ کوروش این چه کاری بود که تو با من کردی آخه؟ بعد یه عمر با شرف زندگی کردن خونم شده انبار مال دزدی. من تو محل دیگه چریختی سرم و کوروش آخه بلند کنم آخه این چه کاری بود تو با من کردی؟ این چه کاری بود که من کردم؟ اگه همه بفهمن چی؟
اگه همه چی رو همه بفهمن چی؟ سلام علیکم. سلام. خوبی آقای پیر دوست؟ روز باری پرتراوتتون بخیر آقای پیر دوست. ممنونم، مرسی. ببینم از این کوروش چه خبر؟ خبری ندارم ازش. آخر عاقبت آدم مالخر همینه دیگه، باید بزنم پدرشم در بیارم. دوست یه سوال داشتم آقای پیر دوست، شما واقعا خجالت نمی کشید فرزندتون دزده؟ من جای شما بودم آقای پیردوست اصلا از خونه بیرون نمی اومدم. فکرشو بکن پسر یکی یه دونه آدم دزد باشه. چه دو خیلی سخته هر دل، میدونی من حاضر بودم پسرم قاتل باشه ولی یک دزد نباشه. برو بمیر، برو یه گوشه بس خودت بمیر. خیلی تاسفانه واقعا. بریم اینجا اصلا ما باید وایسیم با این حرف بزنیم. آره زشتی در همسایی اصلا بدی شلغم واقعا. باید بریم بابا، باید بریم بابا، ننگ جامعه و بله واقعا. به به جناب آقای پدر نمیونه، کجای او پسر دزدت؟ حالش خوبه؟ سلام علیکم. سلام علیکم. ببینیم نیست من شانس ندارم احمد صبح باید همچین پدر یک آدم دزد رو من ملاقات بکنم. البته ببخشید میدونی من جای شما بودم یه خورده خجالت میکشیدم دمه در همینجور وایستم همینجوری، میدونی باعث خجالت. ببخشید من برم تو که نبینن، یه وقت با پدر یک آقای دزد صحبت میکنم من. اگر اون یه حرفی بزنه چی؟ اگه اون نخه من نمیذارم اینجوری بشه. الو آقا اسی، من پیر دوستم بابای کوروش. سلام و زهر مار. چی؟ فکر کردی من میزنم آبه با آبروی چندین و چند ساله من شماها بازی کنین؟ چی شده؟ میخواستی چی بشه دیگه؟ هرچی آتیش از گور شماها بلند میشه، مگه اون خسرو دوست تو نیست؟ الان کجا غیبش زده؟ ها؟ ببین معطلش نمی کنی، معطلش نمی کنی، میری گوش کن اینایی که دارم بهت میگم همین کاری که دارم بهت میگم میکنی. گوش کن آقا هرچی چی میگم. هنوز کسی متوجه نشده که کوروش غیبش زده. ببین اگه این مستجرای من بفهمن که چی شده من میکشم اتا. اینو بکن تو گوشت. آره قربونش، صدای این داستانم هیچ کجا در نمیاری، فقط همون کاری که من بهت گفتم بکن. روشن شد؟ ببین اگه کسی از این موضوع بویی ببره خودت میدونی و خودت. اگه هم کسی یه وقت سراغ کوروش گرفت بگو اصلا نمیدونی کجاست. فهمیدی؟ آره قربونش، خدا حافظ. جواب تو رم داد؟ خیالت راحت شد؟ اردن خب من گفتم نتیجه این که این موقع شب مزاحم مردم شه همینه. اردن لابد گفت که از این برجم به اجارمون اضافه میکنه دیگه. خیالت راحت شد الان؟ اردن اساسمونم گفته لابد میریزه تو کوچه دیگه، این نتیجه بیملاحظگیه دیگه، مشکلی نداری؟ من اصلا تو نرفتم که. چرا قیافت این شکلی؟ تو گفتی که آقای کوروشو ندیدی. من صبح که داشتیم رفتیم دیدمش، بعد زور که رفتم در خونه پیردوس عصری نذاش برم. چطور مگه؟ از کی ندیدیشون؟ خب میگم دیگه، صبح که رفتم دیدمش، بعد زور رفتم پیردوس نذاش ببینمش. برای چی حالا؟ آقای بامشاد خونه است. بامشاد نمیدونم چه ربطی به بامشاد داره. برای اینکه من فکر میکنم که یه اتفاقی افتاده. چه اتفاقی؟ حسن به من میگه که یه اتفاقی افتاده، بریم خونه مجده. خب برای چی آخه؟ برای اینکه بریم خونه مجده، بریم خونه مجده. گرفتم. بعد من اومدم پایین. یعنی شما
پشت در خونه آقای پیردوست وایستده بودید؟ یعنی گوش وایستده بودید؟ نه؟ خیلی کار زشتیه. من بارها به عیالم تذکر دادم که این کار زشته. یعنی عیال شما همیشه همین کارو میکنن؟ خب آره، من بهش خیلی تذکر دادم ولی میان پشت در خونه شما گوش وایستن. مزرد کن پشت در خونه ما؟ بله. این جرم عزیزم؟ دیگه این جوریه، جرأت داری خودت برو بهش بگو، من ربطی ندارم. میشه شما دوتا یک لحظه ساکت باشین ببینیم که چی شده الان؟ خب هیچی، باید صبر کنیم مجد خانم بیان بهشون تذکر بدیم. مجد رو نمیگم. آقای کوروش کجاست؟ احتمالا پیش یارو دیجیه که یا رفته ماهی گیری. ببینین اصلا شما دوتا متوجه نیستین بس. چون که آقای پیردوست اگر که آقای کوروش اینجا بودن وقت میگفتن که آقای کوروش اینجا، دروغ که نمیگفتن. منظور شما اینی که آقای پیردوست کوروشو؟ آره شاید. نه این غیر ممکنه. نه ببینید اصلا غیر ممکن نیست، به خاطر اینکه من با همین دوتا گوشای خودم شنیدم که آقای پیروز داشتن به یک نفر دیگه میگفتن که اگر بفهمن که آقای کوروش کجاست و خیلی ناجوره و خیلی وحشتناکه و من میدونم که بلای سر آقای کوروش الان اومده. یعنی پیردوست یه بلای سر کوروش آورده؟ چرا که نه. این خیلی وحشتناکه. وایسین ببینم، من دیروز یه سر رفته بودم مغازه، خب رفتم شیر کاکائو بخورم، کوروش هم بود. بعد صداشو تو میدی؟ نه خودش صدا میده. چیه این؟ بازیه. چی کار میکنه؟ ببین این دوتا این ور اون وریه با این حرکت میکنه، این وسط شلیک میکنه، قرمزه اصله هست. این دوتا قارچه ها رو الان من بخورم دوتا جون میگیرم میرم مرحله بعد. بزنید. واسه اینه چرا اینجوری؟ اونو بزن. شلیک داره به طرف اون جونه. او بلاش کن. اونو بزن. الو. خسرو تایی کجایی؟ نه تو کوچه رو بیا بالا. آها رسیدی. حالا ببین به اون میدونه. آره بیا. بیا الان دم در مغازه ای. آره؟ بیا تو. من نمی‌بینی؟ آها بیا تو. مغازه رو بیا تو. آره آره همینجا. آره چطوری؟ سلام علیکم. چطوری بابا؟ چطوری؟ خوبه؟ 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 برای این نه این آره کارچو بلش کن. چه خبر؟ آدرس رو پیدا کردی؟ آره با سر راسته که ردیفه. چطوری؟ خوبی؟ سیبیلاتو نزدی تو. چه خبر؟ باید بگار میکنی میگذاره. من دوستم اردله. چیه این؟ اسمش اردله. اردلان پشندی هستم من. اردلان پشندی. برو. خب حالا برو. تو میخوای بازی تو بکن و اینا ها، با گیم بازی کن. من جنسا چی شد؟ جنسا که والا حله، فقط چیزه اومدم اینجا آدرس رو بگیرم. خب آدرس خونه رو اینجا خب. میتونم میارم که. آره امیدی بیارم در خونه. میگم که خلاف ملاف نباشه خسرو. خلاف چی بابا؟ خجالت بکش. مجازه بابا. بعد یه مسئله هم هست، ببین خودت گفتی نصف نصف ها ماجرا. آره بابا حله. تو چرا خیالت راحت نیست؟ پیله میکنی بی خدا. میخوا به هم بزنی معامله رو اصلا. مغزه بابامه. مغزه من که نیست. عصبانی میشه بابا. بله. خب نمیذاریم عصبانی بشه بابا. مثلا چیکار میخواد بکنه عصبانی میشه بابا؟ یه بار جلو عصبانی بشه اون وقت تو پشیمون میشی از حرفی که زدی. نه نمیذارم عصبانی بشه. آره؟ آره. حله حله. قارچه. آره برز راحت باشه. تو برو دیگه. من برم؟ برو بفرستم اونجا اونو. بفرستم خونه دیگه. آره برو. خب بس من چیز میکنم آدرس خونه رو دوباره زنگ میزنم به دیگه جلوی این نگه چیز نمیم. باشو برو. آره خداحافظ. خداحافظ قربان شو خواهش من. قارچ خورد تو؟ آره خلاصه اینجوری. میگم که یعنی اردل اون جنسا چی بوده که آقای پیردوست تونسته خیلی غیر رومانتیک پسر خودشو بکشه؟ حالا اصلا این بحثای فردی رو بذارید کنار. تو اصلا برای چی تنهایی رفتی مغازه آقای پیردوست چی کاکاو خوردی؟ دلم خواست. مگه هر جا رفتم من باید تو رو با خودم بکشم ببرم؟ هی حتما با اون کوروش و دوستش رفتی. بعدش هم ماهیگیری کردی؟ بعدش اومدم خونه. منتها باز اونم به تو مربوط نیست. من اگه بخوام با کوروش و اون دوستش برم ماهیگیری باز میتونیم بریم، تو هم با خودمون نبریم. خیلی خوب. آره. ببینید منیچه خانوم
این شوهرتون رو بشناسید که با چه آدمای مرموزی رفت آمد. حالا اونو ولش کن، الان بحث کوروشه که چی شد. آقای بامشاد دارن راست میگن الان. اونو ولش کن، میگم کوروش چی شد این وسط الان؟ آره آره ببین، منم خیلی نگران آقای کوروش هستم. میگم که یعنی واقعا آقای پیروز میتونه اینقدر جنایتکارانه پسر خودشو بکشه؟ نه بابا، پیردوس ممکنه یه اخلاق بد داشته باشه، ولی دیگه اینجوری هم دیگه نیست بابا دیگه. آره البته اینم بگم که درونیت یک انسان کاملا نمیشه شناخت. شاید واقعا یک هیولایی درون آقای پیردوس بوده که متعجب این کار شده باشه. بعید نیست. کدوم کار؟ البته من میدونید با اطمینان نمیتونم بگم. جونت بالا بیاد بگو دیگه. نه برش کن. آقای بامشاد خواهش میکنم اگر چیزی میدونید در این رابطه به ما بگید لطفا. بگو. خواهشک. بگو. راستش اون شب من آشغالا رو بردم دم در که بندازم بیرون. همونجا وایستاده بودم که ناگهان سر و صدای کوروش رو شنیدم. بلند کن بابا، خسته شدم از دسته، بیچاره کرده ما رو. ای بابا جان. همش گیر میده به من، میگه پریشب هی به من گفته و آشغالا بزادم دار، آشغال یادم رفته به من بزادم. من که الان از دو سالم بود آشغال میبردم میذاشتم دم در. یه شبو یادم رفته، میگه چرا اون شبو دیر اومدی؟ میگم تو که میدونی من خونه جه جهینه گیر کردم، اومدم تو اتوبان پنچر کردم، خب نرسیدم بیام. بعد میگه تو جه جهینه خونهشون تو محل ماست، جه جهینه که به اتوبان کاری نداره، خونهشون که تو پنچر کردی، یعنی داره منو تهدید میکنه. برشین آقا ناراحت نباش عزیزم پسرم، بالاخره پدرته و اون صلاح تو میخواد. صلاح منو نمیخواد که. دوست داره دروغ نگی، بچه خوبی باشی. من کی دروغ گفتم؟ به من میگه که دست از این کارا بردار، دست از این من تن به من میگه من میکشمت، میگه شاهد باش من میکشم، تو شاهد باش. به من گفت من میکشمت. گفت چی بهت؟ میگه میکشم. میکشمت؟ من باید دلم دیرم شده، ببخش بچه ها منتظرم. کشم. خب حالا که چی؟ پیردوس همیشه از این حرفا میزنه. نه این دفعه فرق میکرد. میدونی کوروش از ترسش میلرزید. میدونی اون به دست و پای من افتاده بود، به من التماس میکرد، میگفت اون میخواد منو بکشه. الهی بمیرم بیچاره. آقای کوروش چقدر آقای پیروز سنگ داره جنایت کاره. خدای من، اگر من واقعا دارم میترسم، من نمیتونم خودم رو تحمل کنم. تو چه ربطی داره؟ تو برای چی میترسی؟ برای اینکه اون به من گفت تو شاهد باش. خب به من گفت تو شاهد باش. شاهد چی باش؟ شاهد این باش که پدرم به من گفت من تو رو میکشم کوروش. میدونی به من گفت تو شاهد باش، من میترسم، من نمیخوام شاهد باشم. نه نه نه، شما اصلا نباید شاهد باشین، چون این خیلی کار خطرناکه، چون اغلب کسی که متهم به قتل شده سعی میکنه که شاهد رو از بین ببره. البته خب بالاخره سرنوشت هر انسانی همون چیزی که بوده خواهد شد، شما نگران نباشید. من معذرت میخوام، من الان نفهمیدم شما چیزی گفتی؟ من میگم که اگر که اون وقت آقای پیردوس آقای بام شد و خوده نکنه بکشن، من جواب خواهر عزیزم مجده رو چی بدم؟ آقا شلوغش نکنین بی خود، ما الان فقط باید بفهمیم کوروش کجاست، همین. آره ولی هر جا که هست اینو یادمون نباید بره که ما داریم با یک قاتل زندگی میکنیم. یعنی میگم ممکنه که آقای پیردوس کوروش رو کشته باشه؟ ممکن که چه هست کنم، فکر کنم حقیقت داشته باشه، یعنی ما در حقیقت داریم با یک قاتل زندگی میکنیم. اون هم با یک قاتل بیره. نه خب البته ما هم نباید زود قضاوت کنیم، ممکنه اصلا این کار آقای پیردوس نبوده باشه. خب نه نه نه، یعنی منظورم اینه که کار خودشه نامرد بیره. اردن بله. ببین تو بی خودی به مردم تهمت نزن وقتی یه چیزی رو نمیدونی. بله صحیح میفرماین منیجه خانم، بی خودی تهمت نزن. اردن من میگم دیگه پاشو بریم خونه، برای که آقای بام شدم یه استراحتی بکنم. نه کجا بابا، حالا میدونی دور هم نشستیم داریم به هم گپ میزنیم، بالاخره
خوبه، شاید به این نتیجه برسیم. نه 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 دیگه آقای بامشاد، بریم هر دفعه. میگم بامشاد، اگه میترسیم ما میتونیم بمونیم. ما ترس نه بابا، نه اصلا هرچی راحتی چما. بریم پس خدا باشه، اگه نه باشه خدا فرست. الو الو اسی جان، تویی؟ پیر دوستم آقا جان. آره عزیزم، ببین گوش کن، ببین دارم چی بهت میگم. میای اینجا همین الانا، یعنی امشب میای همه این جنسا رو اینجا ور میداری میبری. آره ببین، کم مونده بگن خونه پیر دوست شده انبار جنس دزدی، دیگه واسه من چیزی نمیمونه عزیزم. که ببین گوش کن، ببین الان که نه، شب آخر شب که همه خواب باشن، دوه به نصف شب میای این جنسا رو از اینجا بار میکنی ور میداری میاری. آفرین. آره خیالم راحت باشه دیگه. ببین من دارم بهت اطمینان میکنم و یادت نره. آره عزیزم، آره قربونش، برو معطلش نکن. کوروش من چی آخر دستت رو چقدر بکشم، چقدر آخر دستت رو من باید بکشم کوروش؟ از چی باید بترسم؟ نفس نداری؟ میاد گیرم؟ آره بابا برده نسیم یه حرکتی. اینه ببر تو ماشین، موازه باش، همسایه ها متوجه نشن. بازم از چیز دیگه؟ آره بابا، این پسر خونه رو کرده بود انبار جنس دزدی، همش هم تقصیر توه. تقصیر من چه دیدی بابا؟ بابا جون مگه خسرو رفیق تو نیست؟ دیدی با زندگی من داشت چی کار میکرد؟ بابا من کوروش رو دوست دارم، این خسرو رو از هر جایی شده پیداش میکنم. مادر نظری به کسی بخواد. تو بیار پایین، همه همسایه ها متوجه میشن. برده ببر تو ماشین. باش مرد یه هم باش بابا جان. صدا چیه؟ چی فکرانی؟ من نمی ترسم رو، یعنی باب شد کار تمومه دیگه، میمیری. آخ حیال کجایی؟ آخ الان چه وقتی جامعه را من رفتن بود؟ اگر الان بودی حقشون کف دستش میذاشتی، یعنی کف دستشون میذاشتی. باب شد خجالت بکی، تو مرد خونه ای. آره من مرد خونه حسن. سیجون مواظب باشا، ببین مواظب باشه همسایه ها متوجه نشن. خیالت راحت شد. آره وقت من میدونم تو باش. قضیه و کوروش هم نمیذارم کسی بویی ببره، اصلا دهنش قرصه قرصه. آفرین. آره قربونش، ببین تو حواست باشه، ببر اینا رو، من برم بقیهش رو بردارم بیارم. برو بقیهش بیارم. بقیهش میبرد. بس نداره
الو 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 عجل الو صدای من میشنوی؟ عجل اصلا میاد عجل سلام خوبی آقا جنازه داشت میباد خودم با دو چشای خودم دیدم آره تو گونی انداخته بودنش ببین داشت وقتی داشت میباد حتی کفشم افتاد بیرون آره وای جنازه من جالا جنازه ندیده بودم عجل خودش بود بله نه من نمیترسم خودم کنترل کنم آره خودم کنترل کردم الانه خونسر درست انگار این چیزا رو دیدیم آره بابا خیال درست باشه باشه باش میبینمت باشه حواستم به خودم هست خداحافظ خیلی خوب فهمیدم بابا خیلی خوب خداحافظ چی شد اردل؟ هیچ آیه پیر دوست کوروشو کشته اردل تو واقعا مطمئنی؟ بله بامشاد بود میگفت که اومده تو راه رو دیده که کوروشو گشته بودن لای فرش داده به اسی بردن سر به نیستش کردن اردل من اصلا باورم نمیشه که ما داریم با یک همچین قاتل جنایت کار جانی بیرحمی زندگی میکنیم بهتر باورت بشه ما صابخونمون یک قاتل بیرحمه برو کجا برم برو یه سر و گوشی هم بده من میگم که منیش گوش کن منو ما اصلا بهتره به هیچ عنوان به روی خودمون نگیریم چرا؟ خب برای اینکه آقای پیردوس اگه بفهمه ما فهمیدیم ما رو میکشه چرا؟ خب برای اینکه ما شاهد محسوب میشیم قاتل همیشه میره شاهدشو میکشه چرا؟ ای خدا اردل من الان گرفتم چی میگی پس برو یه سر و گوشی آب بده ول کن بابا جان نمیشه مگه تو کاراگاه نبودی قبلا؟ چه ربطی داره؟ چه ربطی داره؟ ما جرائمی که پیگیری میکردیم فرم میکرد که های دارم دزدی و فلان و اینا بود که قتل من هیچ وقت باورم نمیشو که با یه این مردی ازدواج کنه که در قلبش این قلب بز برتب همه جا قلبش اینجور بابا اینجوری نیست که میگی همه اینجور اردل یا میری سر و گوش آب می بز دل ترسی یا مچینی میره خونه به من دیگه ور نمیگردم بری خونه بدبختی شد حالا بدبختی شد خیلی خوب میرم حالا میری برو خیلی خوب من درست حرف بزنم چی میگی خیلی خوب میرم میری برو خیلی خوب کار نداری اردل چیه الان دیگه؟ مواظب خودت باش خب میخوا اصلا نگرانی نمیرم نگرانی دیگه نمیرم بیری برو